have a no fighting policy at this school. We have a no fighting policy at this school. توی مدرسه خبری از دعوا و کتک کاری نیست. We have ما داریم. وقتی no اومده no fighting policy جمله رو منفی میکنه، یعنی نداریم. fighting یعنی دعوا کردن، policy یعنی سیاست، خط مشی، یعنی میگه ما طبق قوانین مدرسه نباید دعوا بکنیم. At this school در این مدرسه. وقتی که میگیم no fighting policy یعنی قانون یا سیاست منع دعوا. Zero tolerance. هیچ رفتاری خلاف این قبول نیست. زیرو تالرنس اصطلاحیه برای قانون یا سیاستی که هیچ تخلفی رو قبول نمیکنه. You fight, you're suspended. اگه دعوا کنی شما تعلیق میشی، یعنی یه مدت نمیتونی به مدرسه.